3 روز شده اما تو از اتاق بیرون نیومدی. تا کی اینجوری ادامه میدی؟ اصلا دلم نمیخواد بیرون برم. دل آدم ممکنه خیلی چیزا نخواد انجام بده، اما بعضی وقتا به جای دلت باید به حرف بقیه گوش بدی. شما حرف بزنین زندادش، من گوش میدم. خب میخواستم بگم من میدونم که مصیبت خیلی بزرگی سرت اومده، اما باید به فکر مردمم باشی. شما به فکر مردم هستید دیگه. حواستون به همه چی هست. آره، اما منظورم اینه که من تنهایی تا کی حواسم به همه چی باشه؟ تارا، یه سری مسئولیت هم به عهده تو هم هست.